میدونید فقط با نگاه کردن به زبونتون میشه فهمید درون بدنتون چه خبره؟ این روشیه که از هزاران سال پیش پزشکان طب سنتی استفاده میکنن و حتی پزشکان مدرن هم ازش الهام گرفتن. چه از دیدگاه طب سنتی و چه از دیدگاه علم، زبان فقط عضوی برای صحبت کردن نیست، بلکه یه صفحه نمایش از وضعیت درون بدنه که بهش میگن tongue diagnosis، یعنی تشخیص از طریق زبان. خوبه که صبح از خواب بیدار میشید یه نگاه به زبونتون تو آینه بندازید. آگاهی خیلی زیادی درباره سلامت کلی بدنتون بهتون میده. چطور تشخیص بدیم؟ از کجا متوجه بشیم؟ در طب سنتی چینی میگن که اگر سطح زبانتون خیلی سفیده و پوشیده شده است، یعنی دستگاه گوارشتون کند کار میکنه یا سرمای داخلی بدنتون زیاده، یعنی بدنتون از درون تو حالت سردی قرار داره و این به این معنیه که سوخت و ساز بدنتون کنده یا مشکل هضم دارید. اگر سطح زبانتون خیلی زرده، یعنی اینکه گرمای زیادی تو بدنتون جمع شده که نشون دهنده التهاب، استرس و یا عفونت‌های خفیف تو بدنتونه. اگر نوک زبانتون خیلی قرمز و براقه، نشون دهنده اضطراب و بیخوابیه، چون نوک زبان در طب چینی ربط داره به قلب و ذهن. همینطور اگر لبه های زبونتون دندونه دار شده، یعنی انگار جایی دندون افتاده، این یعنی اینکه طحال ضعیفی دارید و یا بدنتون دچار احتباس آب شده و این به شما احساس خستگی، ورم و سنگینی میده. زبان ترک خورده و خشک چی؟ یعنی اینکه مایعات بدنتون کم شده و یین بدنتون افزایش پیدا کرده، یعنی تعادل بین یین و یانگ در بدنتون به هم خورده. مخصوصا اگر در وسط زبانتون خشک شده و ترک خورده، به معنی اینه که معده ضعیفی دارید. طب چینی میگه زبان یه نقشه از درون بدنه و هر قسمت از زبان به یکی از ارگانهای اصلی بدن متصله. نوک زبان به قلب و ذهن متصله، وسط زبان به معده و طحال متصله، کناره ها به کبد و کیسه صفرا و انتهای زبان به کلیه ها و مثانه متصله. حتی تو طب مدرن هم میگن وضعیت زبان میتونه نشونه های کمخونی، کمبود ویتامین B و یا مشکلات کبدی بده. پس اگر مدت‌های طولانیه که تغییر محسوسی تو رنگ زبانتون یا شکل زبانتون حس می‌کنید، این میتونه سیگنال‌های مهمی از طرف بدنتون باشه که باید جدیش بگیرید. البته نه در کوتاه مدت، چون زبان سرنخ میده، تشخیص قطعی نمیده. ولی اگر مدت زمان طولانیه که تغییری تو زبانتون حس می‌کنید، بهتره که آزمایش بدید و با پزشکتون مشورت بکنید. چون بدنمون با ما صحبت می‌کنه، ما فقط باید بهش گوش کنیم.